ما خیلی وقتی داریم با کسی بحث میکنیم خودمون رو در جایگاه قاضی میبینیم که یک نظری داره، یا دانشمندی میبینیم که یک رأی و نظری داره و میخواد بقیه رو قانع کنه، در حالی که جایگاه ما خیلی وقتا جایگاه یه وکیلیه که به ترتیبی، به نظری، به یه چیزی رسیده و حالا میخواد ازش دفاع کنه. کار ما اینه که داریم به اشکال مختلف سعی میکنیم که اون اتفاق رو، اون رأی رو، اون نظر رو توجیهش کنیم و این دوتا با هم خیلی فرق میکنن. من علی بندری هستم، این کانال یوتیوب بی پلاسه. اگر شما هم گاهی فکر میکنید که چرا بحث ها، مخصوصا بحث های سیاسی یا بحث های مذهبی اینقدر سخته و به هیچ نتیجه‌ای نمیرسه، پیشنهاد میکنم این چند دقیقه ویدیو رو نگاه کنید، بهتون کمک میکنه که بفهمید چرا. خیلی وقتی ما با یک کسی اختلاف نظر داریم، مکالمه‌مون اینطوری میشه که میگیم من اصلا نمیدونم این چطور ممکنه همچین فکری بکنه، حتما یا خیلی بیسواده یا اصلا خله. چطوری میشه یک کسی به این آدم رأی بده؟ این حتما شستشوی مغزی شده، حتما از بیسوادیشه، حتما از نادونیشه. در حالی که اینطور نیست. آقای جاناتان هایت، نویسنده کتاب ذهن درستکار، به اون یاد داده که اینطور نیست. برای اینکه ببینیم چرا اینطور نیست، اول خیلی کوتاه باید بریم ببینیم که ما اصلا چطوری به نظر میرسیم. چی میشه که ما میرسیم به یک نظری و میخوایم ازش دفاع کنیم؟ چه فرایندی طی میشه؟ خیلی کوتاه اول باید بریم اینو ببینیم. کتاب ذهن درستکار رو ما در پادکست بی پلاس خلاصش رو گفتیم. جاناتان هایت اونجا حرف جالبی میزنه درباره اینکه نظریات ما از کجا میان. میگه که ما خیلی وقتا فکر میکنیم نظراتمون رو با استدلال بهش رسیدیم، برای همین وقتی هم میخوایم کسی رو قانع کنیم براش دلیل میاریم، در حالی که این اشتباهه. ما بیشتر نظراتمون رو با شهود از روی غریزه بهشون رسیدیم. اول با شهود بهش رسیدیم، بعدن سعی میکنیم با دلیل، با شاهد اینا رو توجیه کنیم. بر همین موقع بحثم بیشتر از این که دنبال این باشیم که با استدلال طرف مقابلمون رو قانع کنیم، خیلی مفیدتره، خیلی کارآمدتره که تلاش کنیم بفهمیم اصلا طرف مقابلمون چی داره میگه. این خیلی کار پیش پا افتاده‌ای ممکنه به نظر بیاد، ولی اولا بسیار کار مهمیه، خیلی مهمتر از اینیه که ما اینقدر الان داریم بهش توجه میکنیم. و ثانیاً این که بسیار بسیار کار سختیه. وقتی شروع کنید به تمرین کردنش میبینید چقدر کار دشواریه. این که شما تلاش کنی که واقعا بفهمی طرفت که داره حرف میزنه واقعا چی داره میگه، حرف دلش، منظورش، نظرش واقعا چیه. تو بحث سیاسی آدما خیلی وقتا شکایت میکنن که چرا این طرف مقابل من حرف منو نمیفهمه، هر چی من استدلال میکنم میگم که اصلا خوبی تو در این راه، خیر تو در اینه، نمیفهمه، تو گوشش نمیره. هایت میگه که اصلا ما سیمکشی مغزمون برای این نیست که استدلال همدیگه رو بفهمیم. اصلا انتظار عجیبیه. ما نظر خودمون رو هم با استدلال بهش نرسیدیم که حالا بخوایم نظرمون عوض بشه یک کسی دیگه استدلال کنه برامون. اصلا اینطوری نیست. مثالم میزنه، میگه که من این سری سوال از شما میپرسم، سوال اخلاقی، بعد شما جواب بده بهش، بعد سعی کن اینا رو توجیه کنی، جوابت رو براش دلیل بیاری. میبینی که نمیتونی. حالا مثالاش واقعا یه خورده چندشاوره، من تو پادکستم مثالاشو نگفتم، اینجا هم همون مثالی رو میگم که تو پادکست گفتیم. میگه مثلا شما فرض کن یه سگی دارین و این سگ خانواده که خیلی هم محبوب، دوستش دارین، این ماشین بهش میزنه و از بین میره. من به شما بگم که خب این سگ رو چرا کبابش نمی‌کنیم بخوریم؟ به احتمال بسیار بسیار زیاد شما اصلا چندشتون میشه، ناراحت میشید که من همچین سوالی رو پرسیدم، میگید معلومه که نمی‌کنیم این کار رو، غیر اخلاقیه. چرا غیر اخلاقیه؟ بعد بیاین سعی کنین که دلیل بیارین که چرا این کار غیر اخلاقیه. میبینید که دلیلی نمیتونید براش بیارین به احتمال زیاد. شما شهودی، غریزی، احساستون اینه که این کار غیر اخلاقیه. این دلیلایی که دارین میارین در واقع دارید سعی میکنید اون قضاوت اولیه‌ای رو که داشتید یه طوری توجیهش کنید. این یه مثاله، مثالای دیگرش هم خیلی زیاده، ولی نشون دهنده همینه که ما به نظری که داریم با استدلال نرسیدیم، با شهود رسیدیم، با استدلال توجیهش میکنیم، توضیحش میدیم. تو بحث سیاسی هم همینه. اینطوری نیست که یکی اگه یه منطق خیلی محکمی بکوبه رو میز بقیه بگن که نه دیگه این حرف خیلی منطقیه، همه دستو برن تو. نه، ما نظرامون از جای دیگه آوردیم. با این منطقا درسته ممکنه با هم بحث کنیم، ولی نظرمون از جای دیگه اومده. واسه همینم هست که با این بحثا نظرامون عوض نمیشه.
ممکنه تو بحثا به نظر بیاد یکی بالا بوده یکی پایین بوده، ولی اینا نظر کسی رو قرار نیست عوض کنه. تشبیهی که جاناتان هایت میکنه و تصویری که میسازه فیل و فیل سواره. اینو بشنوید دیگه واقعا هیچ وقت ممکن از ذهنتون نره. میگه فیل خب خیلی بزرگتر از فیل سواره. فیل سوار چیزی زوری نداره در مقابل فیل. میگه اون فیل سواره همون استدلال ماست، قوه منطق و استدلال ماست. فیل با اون عظمت و زور زیاد اون شهود ماست. میگه اگه فیل بخواد یه سمتی بره میره. حالا فیل سوار هرچی هم بخواد بکشتش این طرف، ممکنه به نظر بیاد از دور که میبینی حرفه‌ای هم که نباشی فکر کنی این فیل سوار افسار فیله رو گرفته و کنترلش میکنه، میکشه راست میاد راست، میکشه چپ میره چپ. درست هم هست تا یه جایی، ولی فیله اگر نخواد بره چپ، شهود ما اگر نپسنده مسیر چپ رو، هر چقدر استدلال ما به سمت چپ قوی باشه، هر چقدر فیل سوار محکم بکشه به سمت چپ، فیل نمیره که نمیره. در اصل این فیله که داره هدایت میکنه، شهوده، استدلال دنبالش داره میره. این استعاره فیل و فیل سوار یکی از کلیدی ترین حرفای آقای جاناتان هایته. بعد میگه اینو داشته باشین دفعه بعد اگه داشتید با کسی درباره مسائل مذهبی بحث میکردید، درباره فمینیسم بحث میکردید، درباره حقوق زن، درباره بازار آزاد، درباره این چیزا با کسی بحث میکردید، بدونید که نظرش بیشتر از این که از استدلال آمده باشه، از شهودش آمده، از غریزش آمده. درسته داره با شما استدلال میکنه و بحث میکنه، ولی اینا همه ظاهر ماجراست. در اصل نظر اون مثل نظر شما جفتش از جای دیگری آمده. حالا شما تا صبح بحث کن، استدلال کن، آخرش هم بگو این نمیفهمه، هرچی من میگم این تو کلش فرو نمیره. مسئله این نیست، تو کله تو هم فرو نمیره، به خاطر اینکه تصمیمتون رو جای دیگه گرفتین. ضمن اینکه توی این بحثا بیشتر معمولا یه طرف هست که لیبرال تره، یه طرف هست که محافظه‌کارتر و سنت گراتره. بعد ما که ممکن خیلی وقتا لیبرال تر باشیم فکر میکنیم که این جمود فکری داره، هر چی میگی تو مغزش نمیره. هایت یه حرفی که میزنه و خیلی جالبه اینی که میگه تحقیقات نشون میده لیبرال ها در فهمیدن حرف طرف محافظه‌کارشون خیلی وقتا ضعیفتر هستن، چون پیش‌فرض فکر میکنن بیشتر میفهمن و ذهنشون بازتره، اتفاقاً کمتر میفهمن حرف طرف مقابلشون رو. این رو در بحث‌های مختلف دیدن ردش رو. خیلی هم حرف مهم و جالبیه. از تو همین وقت هایت پیشنهادایی در میاره که اینا واسه من شده پیشنهادایی که دارم سعی میکنم دنبالشون کنم چند ساله. یکیش اینه که خیلی باید بهتر از این حرفا گوش بدید حرف طرف مقابلت رو، نه فقط تو بحث. من اصلا سعی میکنم دیگه کمتر بحث کنم، چون فهمیدم بحث وقتی میکنی که فکر میکنی میخوای با استدلالت مثلا چیزی رو به کسی بقبولونی. دیگه اگه متوجه بشی که تصمیمای آدما از استدلال‌هاشون نمیاد، خب واسه چی بحث کنی؟ میگی من اگه دارم پس گفتگو میکنم دنبال بحث و قانع کردن نیستم، دنبال شنیدنم، دنبال اینم که واقعا بفهمم طرف مقابلم اصلا چی میگه. من حتی این پیشنهاد هایت رو پذیرفتم و اینطوری واسه خودم کار تعریف کردم که وقتی با کسی گفتگو میکنم فکر کنم اصلا شغل من اینه، دارم حقوق میگیرم که بفهمم این آدم چی میخواد به من بگه، حرفش به من چی هست. اصلا ممکنه بیانش خیلی بیان کاملی نباشه، شغل من اینه که بفهمم حرفش چیه، وظیفه خودم رو این تعریف کنم. این یعنی باید تأملم رو، صبرم رو در گفتگو بیشتر کنم. هی منتظر این نباشم که اینجا تو حرفش اینو پیدا کردم که میتونم حمله کنم، اینجا رو میتونم سریع جواب بدم، میتونم مثلا یه تیکه‌ای بندازم، میتونم حمله کنم. دنبال این نیستم، چون اصلا امتیاز شمردنش اینطوری نیست. دیگه اون بحثه نیست که آخرش بگی هر کی یه چیز محکم‌تری گفت 10 امتیاز گرفت. این نیست. امتیاز رو به چی میدن؟ به بهتر فهمیدن میدن. خودم بازی رو واسه خودم اینطوری تعریف کردم. واسه همین کار من تو بازی عوض شده، تو گفتگو عوض شده، کار من خوب شنیدن شده. این برای من تغییر بزرگی بود. جوان‌تر که بودم فکر می‌کردم من دارم با منطقم میرم میجنگم و این حریف رو از راه به در میکنم، میرم به جنگ حریف بعدی، یا اینکه حریف من رو قانع میکنه و من متوجه میشم این حرفم اشتباهه، مثلا یک نظر دیگری پیدا میکنم. ولی بعد دیدم که این کار هم فایدهش خیلی کمه، هم آسیبش خیلی زیاده. اونی که فایده داره صحبت کردنه و اونی که خیلی بیشتر فایده داره خوب شنیدنه. خیلی فایدهش بیشتر از این حرف هست.
کتاب آقای جاناتان هایت از این کتابای سرراست نیست که مثلا بگیری دستت بگی که خب 1 2 3 این 3 تا نکته رو یاد گرفتم، حالا میخوام اینا رو اجرا کنم مثلا زندگیم بهتر بشه. اینطوری نیست. هم مطلبی خورده پیچیده‌تره، هم کتاب رو طور دیگری اصلا باید استفادهش کرد. من دارم سعی میکنم نکاتی رو که به دردم میخوره یاد میگیرم، تمرین میکنم، بهش فکر میکنم، جاهای دیگه مثال و نمونه پیدا میکنم، بیارم اینجا بگم، تو یوتیوب بگم. اگر شما فکر میکنید که خوبه و براتون مفیده، دوست دارید از این چیزها اینجا ببینید و بشنوید، حتما لطفاً در کامنت ها بگید که ما اینو در برنامه‌ریزیمون بگذاریم. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس. اگر دوست دارید در این کنجکاوی هایی که من دارم میکنم با من همراه باشید، کنار من چیز یاد بگیرین، حتما کانال رو سابسکرایب هم بکنید.